سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. در خدمتتون هستم با کتاب ۴۰۰۰ لغت درس 14 پارت اولش. قبل از هر چیز خوشحال میشم چنل رو حتما سابسکرایب کنین، ما رو به دوستانتون معرفی کنین و کامنت و لایک هم فراموش نشه. لطفاً کامنت انگلیسی. خیلی ممنونم. بریم با هم دیگه شروع کنیم با اولین لغتمون، واژه کوچ. خب قطعا میدونین کوچ به چه معناست. مربی تنیس، فوتبال، بسکتبال. کوچ مثلا a tennis coach یا the Brazilian national coach. مثلا ما میگیم فوتبال یا بسکتبال یا تنیس که بعدش حالا کوچ رو میاریم. جودی became the women's basketball coach. مربی بسکتبال زنان شد. سرمربی میشه the head coach. مثلا Jim is head coach of the Dallas Mavericks. خب تیم Dallas Mavericks سرمربیش هستش. کمک مربی میشه an assistant coach. مثلا he took a job as an assistant coach at the college. خب واژه بعدی ما، واژه دوم، لغت control. هم به عنوان اسم کنترل بر روی یک چیز، هم به عنوان فعل کنترل کردن یک چیز. خب ما تو فارسی هم همین واژه کنترل رو استفاده میکنیم. مثلا ما میگیم control of یا over something یا somebody. مثلا babies are born with very little control over their movements. این با کنترل خیلی خیلی کمی بر روی حرکاتشون. Artists like to have some control over where the works are hung in a gallery. خب هنرمندان like to have some control over، یعنی دوستان یه کنترلی داشته باشن بر روی اینکه حالا نقاشیاشون کجا آویزون میشه بر روی دیوار توی گالری. She's a good teacher who has control of her class. یعنی کلاسش رو خیلی خوب میتونه کنترل کنه. ببینید اینجا همه به عنوان اسم استفاده میشه. معمولا هم حالا have control و اینها داریم. Students are encouraged to take control of their own learning rather than just depending on the teacher. یعنی خودشون کنترل یادگیریشون رو بر عهده بگیرن به جای اینکه وابسته به معلم باشن. Take control of something یعنی کنترل یک چیز رو در دست گرفتن. حالا کنترل از دست دادن میشه lose control of something. تو این مثال دقت کنین. Excessive drinking can make you lose control of your own life. یعنی مشروب خوردن بیش از حد میتونه باعث این بشه که شما کنترل زندگیتون رو از دست بدین. Do you need any help? No, it's under control. Thanks. وقتی میگیم under control هستش یعنی من کاملا کنترل دارم بر روی شرایط. حسابی کنترل دارم. خب به عنوان ورب هم که میشه کنترل کردن یک چیز. مثلا the Democrats continue to control the Senate until last year. یعنی حزب دموکرات کنترل سنا رو در دست داشتن. یعنی عضو بیشتر سنا از دموکرات ها بودن. A huge company controlling half the world's coffee trade. یعنی یک شرکت خیلی بزرگی که در واقع تجارت قهوه رو در دست داره، کنترل میکنه. یعنی اونجا در دست داره. Controlling half the world's coffee trade. یعنی نصف تجارت قهوه در دستشه. این هم به عنوان فعل. خب واژه سوم لغت description هست. description یعنی توضیح. description اسم هستش. مثلا ما میگیم description of something یعنی توضیح یک چیزی. مثلا an accurate description of the event یعنی یک توضیح دقیق از اون رخ داد. The booklet gives a brief description of each place. Brief یعنی خیلی مختصر، یه توضیح مختصر مفیدی از هر مکانی میده. Berlin sounds fascinating from my description. From your description. توضیحاتی که داری میدی برلین به نظر جای خیلی عالی میاد. حالا give somebody a description یعنی چی؟ یعنی به کسی توضیح چیزی بدی. مثلا she was unable to give the police a description of her attacker. یعنی نمیتونست به پلیس یک توضیحی از اون کسی که بهش حمله کرده بود رو بده. Give somebody a description. خب اینم از واژه description. واژه چهارم لغت direct هست یا direct. هر دوتاش درسته تلفظش. direct یا direct. هم صفت هستش هم فعل هستش. بریم اول صفتش رو کار کنیم. ببینید وقتی ما یک چیزی رو میگیم direct هست یعنی این که
بدون کمک دیگری، بدون اینکه کس دیگری مداخله کنه انجام گرفته. یه پروسه، یه کاری، یه چیزی که بدون دخالت دیگری انجام گرفته. مثلا experienced users have direct access to the main data files. یعنی اون یوزرهای با تجربه دسترسی مستقیم دارن، یعنی بدون اینکه کسی این وسط مداخله‌ای کنه یا کمک کنه دسترسی مستقیم دارن. پس direct وقتی ما میگیم مستقیم، یکی از اون معانی مستقیم، منظورمون مستقیم خط صاف نیست، یعنی که کس دیگه‌ای شامل اون پروسه بشه به تنهایی طرف دسترسی داره، به تنهایی به صورت مستقیم در ارتباط هست. اوکی، اینجا اون معنی رو میده. یا مثلا I'm not in direct contact with them، یعنی من در یک ارتباط مستقیم با اونا در ارتباط مستقیم نیستم، یعنی یک نفری این وسط یه در واقع رابطی هست که از طریق اون مثلا من هستم. پس direct contact with somebody میشه یک ارتباط مستقیم با یه نفر داشتن، کسی دیگه شاملش نمیشه، یعنی یک رابطی این وسط نیست. و وقتی میگین I'm not in direct contact with somebody، یعنی اینکه با اون به صورت مستقیم در ارتباط نیستم، یک رابطی این وسط هست. Few policymakers have had direct experience of business، یعنی تجربه مستقیم داشتن، یعنی خودشون تجربه کردن، کسی دیگه‌ای کمکشون نکرده. میبینین اینجا اون direct این معنا رو میده. ما بعضی وقتا میگیم direct effect یا direct impact یا influence، یعنی تأثیر مستقیم بر روی یک چیز. Educational level has a sizable direct effect on income، یعنی تأثیر مستقیمی بر روی درآمد داره. ما میگیم direct link یا direct connection یا direct relationship، یعنی یک رابطه مستقیم، یک ارتباط مستقیمی وجود داشته باشه. There is a direct link between poverty and ill health، یعنی یک رابطه مستقیمی بین فقر و بیماری وجود داره. یا direct result میگیم یا direct consequence، نتایج عواقب مستقیمی که حاصل میشه از فلان چیز. The decision to close the hospital is a direct result of government health policy. و به عنوان فعل یکیش میتونه به معنای کارگردانی کردن باشه که خود کارگردان میشه director و direct میشه کارگردانی فیلم. یه معنیش هم میشه to be in charge of something، یعنی مسئول یک چیزی بودن یا کنترل یک چیزی رو بر عهده داشتن. مثلا Mr. Turner was directing the investigation from a very early stage، یعنی اون تحقیقات رو اون داشت اداره میکرد، اون داشت رهبری میکرد، یعنی مسئولیتش بر عهده اون بود. یا مثلا The choir was directed by Sir David Wilcox، اینجا به همون معنای رهبری کردن، اداره کردن. پس هم میتونه به معنای رهبری کردن، اداره کردن باشه، در دست داشتن کنترل یک چیز، مسئولیت یک چیز، مدیریت کردن. هم میتونه به معنای کارگردانی کردن هم باشه. واژه پنجم ما exam میشه امتحان دیگه، خودتون میدونین. مثلا at the end of each level there is an exam. How did you do in your exams؟ امتحانات چطور بود؟ حالا take a do an exam یعنی چی؟ یعنی امتحان دادن. ببینید ما تو انگلیسی برعکس فارسی ما میگیم امتحان دادم، یعنی امتحان رو من دادم دیگه، معلم امتحان گرفت. ولی انگلیسی برعکسه، امتحان گرفتن take an exam برای دانش آموز میشه. اون take چرا میگیم؟ به خاطر اون برگه هست، یعنی شما برگه امتحانی رو میگیرین دیگه، درسته که امتحان بدین، این میشه take an exam. و معلم چیکار میکنه؟ give میکنه دیگه، اون برگه امتحانی رو به شما میده، اون میشه give. پس معلم give an exam میکنه و student take an exam میکنه. مثلا we have to take exams at the end of each year. قبول شدن امتحان میشه pass an exam. Did you pass your final exam? Fail an exam، یه امتحان رو رد شدن. If you fail the exam you can retake it، میتونی دوباره این امتحان رو بدی. Do well یا do badly in an exam، امتحان خوب دادن یا بد دادن. یا do well یا badly on an exam. فرقش چیه؟ in an exam British هست، on an exam American هست. یعنی ما میگیم تو امتحان in British هستش، on American. Maria always did well in her exams at the school. امتحانش خوب بود، خوب امتحان میداد. Study for an exam برای امتحان درس خوندن که بریتیشش میشه revise for an exam. پس برای امتحان درس خوندن، مطالعه کردن study. امریکن هست، revise British هست. She has to study for her exams.
sail through an exam یعنی خیلی مثل آب خوردن امتحان رو قبول بشین. sail through یک در واقع phrasal verb هست. don't worry I'm sure you will sail through all your exams. نگران نباش میدونم مثل آب خوردن امتحانات رو همه رو قبول میشی. scrape through an exam یعنی چی؟ یعنی فقط امتحان رو قبول بشین. یعنی با دیگه میگن امتحان رو یه جورایی دیگه پاسش کردیم. حالا کمترین نمره رو گرفته ولی طرف حالا به هر قیمت هر جوری شده پاسش کرده. پس این scrape through an exam برای موقعی هست که طرف نمره پایین میاره ولی صرفاً فقط قبول شده امتحانم. He managed to scrape through the exam and stay on the course. یعنی تونست امتحان رو قبول بشه ولی با نمره کم. و flunk an exam تو امریکن استفاده میشه. اینفورمال هستش به معنی افتادن، رد شدن. ما یه جا هست میگیم امتحان رو افتادم یعنی قبول نشدم، یه جا میگیم امتحان رو نمره نیاوردم یا فیل شدم. فیل واژه در واقع رسمی ترش هست ولی flunk واژه اینفورمال هست یعنی همون افتادم هست. امتحان رو افتادم. I flunked all my first year exams. یعنی همه امتحانات سال اولم رو افتادم. واژه ششم ما example هست. example رو میدونین یعنی مثال. مثلا can anyone give me an example of a transitive verb? example of یعنی مثال از یک چیزی. خب for example رو ما داریم یعنی به عنوان مثال. مثلا many countries for example Mexico and Japan have a lot of earthquakes. یا مثلا car prices can vary a lot. For example in Belgium the VW Golf costs $1,000 less than in Britain. پس for example میشه به عنوان مثال. یه جا هست که ما میگیم یک نفر رفتار یک نفر مثلا انقدر خوبه که دیگران میان کپی میکنن، سرمشق خودشون قرار میدن این نوع رفتار رو. ما اینجا میتونیم از example استفاده کنیم و example 2 میگیم یعنی یک سرمشق خوبیه برای دیگران. مثلا her courage شهامتش is an example to us all. سرمشق خوبیه برای همه ما یعنی همه ما باید این رفتارش رو کپی کنیم، این رفتارش رو ازش در واقع این رفتار رو داشته باشیم. Parents should set an example for their children یعنی پدر و مادرها set an example باید یک سرمشق یه نمونه آدم خوبی برای بچه‌هاشون باشن، یک سرمشقی باشن، یه بچه‌هاشون باید از اونها رفتارهای اونها رو کپی کنن. I suggest you follow Rosie's example and start doing regular exercise. بچه وقتی میگیم follow someone's example یعنی چی؟ یعنی رفتار اونا رو تبعیت کنیم، رفتار اونا رو کپی کنیم، یعنی این کاری که اونا میکنن رو انجام بدیم. و اینجا یعنی چی؟ یعنی اون فرد، اون روزی ورزش زیاد میکنه و ما همون کار رو انجام بدیم. در واقع follow Rosie's example. The team captain leads by example. Leads by example. She's a shining example of what a mother should be. وقتی میگیم shining example یعنی یک آدمی که رفتارش خیلی خوبه و سرمشق دیگران هستش. یک در واقع سرمشق خیلی خوبی برای دیگران هستش که دیگران مثلا از رفتارش کپی کنن، مثل اون فرد باشن. واژه بعدی با لغت limit هست. limit هم اسمه هم فعله. به عنوان اسم میشه محدودیت و به عنوان فعل میشه محدود کردن. مثلا ما وقتی بگیم که 55 mph یعنی mile per hour، مایل در ساعت، speed limit یعنی سرعت محدودیت سرعت 55 مایل در ساعت. یه جا هست میگیم limit for مثلا there is no age limit for applicants. age limit for یعنی محدودیت سنی برای اپلیکنت ها وجود نداره. limit to یا limit on مثلا my wife and I set a limit on how much we spend on clothes. یعنی set a limit on یعنی یه محدودیتی تعیین میکنیم برای یک چیزی. above یا over یا below a limit فراتر از اون محدودیته یا پایینتر از اون محدودیته. pesticide levels in drinking water are already above legal limits in many areas. یعنی اون حشره کش ها در drinking water آب آشامیدنی بیشتر از اون حد قانونیش هستش. above legal limits. حالا به عنوان فعل هم که یعنی محدود کردن. A decision to limit imports of foreign cars. این تصمیمی که محدود کرده واردات ماشین های خارجی رو.
limit something to something یعنی یک چیزی رو محدود به چیز دیگه ای کنیم. مثلا sitting is limited to 500 یعنی صندلی به 500 نفر محدود به 500 تا هستش. یه جا هست لیمیت به معنی این هستش که در واقع جلوی کسی رو بگیریم از اینکه مثلا بخواد پیشرفتی چیزی داشته باشه. مثلا a lack of formal education will limit your job opportunities یعنی فرصت‌های شغلی تو رو محدود میکنه، یعنی جلوش رو میگیره که مثلا پیشرفت بیشتری بخوای داشته باشی. این معنی رو هم لیمیت داره. واژه بعدی ما local هست بچه‌ها. local هم صفت هم اسمه. به عنوان صفت یک جای محلی هستش که مثلا ما میگیم یک بیمارستان محلی. این محلی داره اسم رو که بیمارستان هستش رو تعریف میکنه. اوکی، مربوط بس به اون جایی هستش که شما دارین زندگی میکنین. اوکی، مثلا local hospital یا local residence یعنی افرادی که تو اون محل سکونت دارن. ولی local به معنای اسم مربوط به افراد اون محل هست. پس ما یه جا هست میگیم local hospital یعنی یک بیمارستانی که تو اون محله هستش، ولی یک جا هست ما میگیم the locals یعنی افراد اون محله. داریم در مورد افراد اون محله صحبت میکنیم و اینجا نقش اسم رو داره. مثلا we asked one of the locals to recommend a restaurant یعنی ما از یکی از اون افراد محلی درخواست کردیم که پیشنهادی به ما، یه رستورانی چیزی به ما پیشنهاد بده. واژه نهم ما لغت magical هست بچه‌ها. magical به عنوان صفت یعنی یک چیزی که خیلی هیجان انگیزه، خیلی جذابه، خیلی بامزه است. magical هستش و معمولاً به شکل خیلی عجیب و غریبی جالب و هیجان انگیزه. مثلا the magical evening we spent together حالا اون عصری که خیلی magical بوده، خیلی جذاب و هیجان انگیز بوده، به شکل عجیب و غریبی جذاب بوده. نه اینکه اتفاقات عجیب و غریبی بخواد افتاده باشه، یعنی همیشه به این شکل نبوده. ما داریم در واقع اینو با بقیه عصرهای دیگه متفاوت میکنیم، یعنی خیلی جذابیت داشته. و ماجیکال هم مربوط به شعبده بازی و اینها هم میتونه باشه دیگه. مثلا magical powers یک کسی که قدرت همچین ماجیکالی داره، قدرت شعبده بازی زیادی داره، این رو بگیم magical powers. و واژه آخر ما میل، نامه هستش که ایمیل وقتی میگیم یعنی electronic mail یعنی نامه الکترونیکی. خب you shouldn't read other people's mail نامه دیگران رو نباید بخونیم. He found a mountain of mail waiting for him. اینجا این mountain of mail یعنی یک کوهی از نامه، اینقدر رو هم انباشته شده یک کوه شده بوده. She promised to forward my mail to my new address. این قول داد که نامه رو به آدرس جدیدم میل کنه، بفرسته. He gets sacks of fan mail. بچه‌ها ببینید he gets sacks of fan mail. اینجا sacks of یعنی خیلی زیاد، حجم خیلی زیاد. فن میل نامه‌ای هستش که مثلا طرفدارای یک فرد، طرفدارای یک خواننده بازیگر اینها براش می‌نویسن، اون میشه فن میل. و یه هیت میل هم اتفاقا داریم که یه نفر معمولا حالا با سلبریتی ها و سیاستمدارا و اینا بیشتر هستش که افرادی که از طرف متنفرن هیت میل می‌نویسن، نامه تنفر ازش، انزجار می‌نویسن و حالا بعدا ایران میگن بهش. بیشتر توی سیاستمدارا این نامه ها خیلی رایج هستش. اینم واقعا یکی از اون کالوکیشن های میل هستش که گفتم بدونید. خب اینم از این پارت دوستان عزیز، امیدوارم براتون مفید بوده باشه. پارت اول رو کار کردیم. در پارت بعدی میخوایم 10 تا لغت دوم درس 14 کتاب 4000 لغت رو با هم دیگه کار کنیم. همراه من باشین. فعلا خدا نگهدار.